سلام دوستای گلم، امیدوارم هر کجای دنیا که باشین حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه یه سالاد ساده و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. این سالاد با انبه درست میشه. چند سال پیش خونه یکی از دوستام خوردم، خیلی خوشم اومد و هر از گاهی درست میکنم، مثلا تابستونا درست میکنم، میذارمش توی یخچال. وقتی هوا گرمه یه کاسه میریزم و میخورم، خیلی خوبه، آدم دلش خنک میشه. حالا بریم که بهتون بگم چه چیزایی لازم داریم. انبه لازم داریم. من 3 تا انبه رو الان پوست کندم، آماده است. به گشنیز احتیاج داریم. گشنیز رو نمیدونم تو آمریکا ما اینجوری بسته‌ای میگیریم، حالا به مقدار لازم شاید گشنیز لازم داریم. به پیاشه احتیاج داریم. 2-3 تا پیاشه، حالا بستگی به شما داره، اگه دوست دارین زیادتر، کمتر. نمک و فلفل به اندازه کافی و ما به آب انار احتیاج داریم. این آب انار که همه جا دارن تو آمریکا، مطمئنم تو ایران هم که دیگه تو تمام سوپریا پره و میتونیم پیدا کنیم. اوکی، الان بریم که بهتون نشونم چجوری اینا با هم دیگه باید مخلوط کنیم و اینا. الان میرم که تمام این منگوها رو کوچولو حالت حبه قند کوچولوش میکنم و میریزم توی یه ظرفی. منگوها رو که کوچولو بریدیم و میذاریم تو این ظرف. نوبت میرسه به سبزیامون که میشه همون پیاشه و خیلی هم نباید ریز کوچولوش کنین، کاتش کنین، همینجوری کافیه. نوبت میرسه به گیشنیزمون. دوباره این گیشنیز نباید بچه ها خیلی کوچولو باشه و همون یه کوچولو که سبزی رو خورد کنین کافیه. بچه ها این ظرف من فکر میکنم خیلی کوچولوه، من اینو عوض میکنم ظرفمو، برمیگردم بهتون نشون میدم. اوکی بچه ها، من برگشتم. الان ظرفمون کوچولو بود، الان این ظرفمون بزرگ کردم و تمام منگو، گشنیز و پیاشه رو کوچولو کردم، ریختم اینجا. نمک فلفل به اندازه کافی و آب انارمونو. این آب انار رو قشنگ میریزیم که روشو بگیره. مخلوطش میکنیم. این انار باید روشو بگیره. الان یه مقدار دیگه انارم روشو میریزم که روشو بگیره و that's it. اوکی بچه ها، این سالاد خیلی آسون بود درست کردنش و در عین حالم خوشمزه است و خیلی هم سالمه. بعد یه چیز دیگه بچه ها، اینو الان نباید بخورین. وقتی اینو درست کردین یه 3-4 ساعتی بذارین توی یخچال که هم خنک بشه و هم این مواد به همدیگه، به خورد همدیگه بره. بعد قشنگ بریزین توی کاسه و بعد نوش جان کنین. من اینو خیلی دوست دارم. هوپفولی شما هم درست کنین و نوش جان کنین و لذتشو ببرین. تا برنامه دیگه، خداحافظ.